تو این سوال میگه که یه پرتابه داریم که از نقطه A حرکت میکنه با سرعت 200 متر بر ثانیه پرتاب میشه، منتهاش با زاویه 60 درجه نسبت به افق داره پرتاب میشه و میگه که اگر خود این پرتاب روی سطح شیبداری باشه که زاویه 20 درجه با افق داره میسازه، این سطح شیبدار زاویه 20 درجه با افق داره، مقداری که این پرتاب روی سطح شیبدار بالا میره یا مقدار R رو محاسبه کنید. خب میتونیم یه مستطیل در یه مثلث در نظر بگیرم. اینجا دقت کنید از نقطه A تا B من یه مثلث در نظر میگیرم به این شکل. خب این طول مقدارش هست x، اینجا مقدار x رو دارم و مقدار x رو اینجا داریم، مقدار y رو هم اینجا داریم. خب میتونم مقدار x و y رو با استفاده از این زاویه 20 درجه مقدار x و y رو به دست بیارم. مقدار x میشه چی؟ مقدار x میشود r کوسینوس 20 درجه و مقدار y هم میشه r سینوس 20 درجه. پس مقدار x و y رو بر حسب سطح شیبدار به دست آوردم. حالا این پرتابه داره با زاویه 60 درجه نسبت به سطح افق پرت میشه. میتونم از روابط x و y برای پرتابه هم استفاده کنم. رابطه x برای پرتابه به این شکل هست: x برابر با v0t، اما v0 در جهت x، v0t به اضافه x0 و y هم می شود منهای 1/2 gt2 به اضافه v0 yt به اضافه y0. اگر من محور مختصاتم رو همین ابتدا نقطه A بگیرم، x و y رو همین ابتدا توی نقطه A بگیرم، در اصل y0 و x0 0 میشه. پس این دوتا رو نداریم، y0 و x0 0 خواهد. خب میتونم با استفاده از روابط x و y که به صورت هندسی دارم و همینطور روابط x و y که از رابطه های سرعت به دست میاد این مقادیر رو جایگذاری بکنم. خب دقت داشته باشید که خود مقدار سرعت که 200 متر بر ثانیه هست مؤلفه افقی پیدا میکنه و مؤلفه عمودی که مؤلفه افقیش میشود 200 کوسینوس 60 درجه، این v0 در جهت x هست و مؤلفه عمودیش هم میشود 200 سینوس 60 درجه که این v0 y هست در جهت y. خب میتونم مقادیر رو توی این روابط جایگذاری کنم. مقدار x که هست r کوسینوس 20 درجه مساوی هست با، خب x رو داریم برابر با v0 xt، v0 x هم هست 200 کوسینوس 60 درجه، پس برابر با 200 کوسینوس 60 درجه t، x0 هم که 0 بود. برای در جهت y هم بنویسیم، می شود r سینوس 20 درجه برابر است با منهای 1/2 gt2، منهای نیم بنویسم به جای 1/2 نیم ضرب در g که هست 9/81 ضرب در t به توان 2 به اضافه v0 y که هست 200 سینوس 30 درجه به اضافه 200 سینوس 60 درجه y0 هم که 0 است. خب دو تا رابطه داریم که توی این دو تا رابطه دو تا مجهول هست، یکی t و یکی مقدار r که البته ما مقدار r رو لازم داریم. خب برای اینکه این دو تا رابطه رو بتونیم حلش بکنیم، رابطه پایینی رو یعنی رابطه سینوس رو به رابطه بالایی تقسیم میکنم، دو طرفش رو، طرفین رو. پس اگر بخوام این تقسیم رو انجام بدم به این شکل انجام میدم، میگم رابطه پایینی تقسیم بر رابطه بالایی طرفین. پس سمت چپ طرفینش میشه r کوسینوس 20 درجه و سمت راست چون دوتا ترم داره هر دوتا رو بایستی تقسیم کنم، 200 کوسینوس 60 درجه t، این ترم هم بایستی تقسیم بشه به 200 کوسینوس 60 درجه t. دو طرف رابطه رو به مقدار به رابطه بالایی تقسیم کردیم. خب حالا اگر سادهش بکنیم به چه شکلی میشه؟ اگر ساده بکنیم اینجا این r ها ساده میشه،
اینجا این توان T2 با این T ساده میشه. اینجا هم 200 سینوس 60 درجه یه T اینجا داشته، مقدارش رو جایگذاری نکردم. 200 سینوس 60 درجه T رو ننوشته بودم. خب اینجا هم این T ساده میشه با پایین. خب حالا چی میشه؟ سمت چپ سینوس 20 درجه به کوسینوس 20 درجه میشود تانژانت. پس ما از اینجا به این شکل خواهیم داشت، میگیم تانژانت 20 درجه برابر است با سمت راست چی میشه؟ میشه منهای نیم ضرب در 9 - 81 تقسیم بر 200 کوسینوس 60 درجه. کوسینوس 60 درجه مقدارش هست نیم. 200 ضرب در نیم میشه 100، میشه منهای نیم ضرب در 9 - 81 تقسیم بر 100. خب سمت راست چی؟ این ترم 200 ساده میشه، سینوس 60 درجه به کوسینوس 60 درجه میشود، اینجا یه تی هم داریم، میشود تانژانت 60 درجه. پس به اضافه تانژانت 60 درجه. خب میتونیم از این رابطه مقدار تی رو به دست بیاریم. مقدار تی رو اگر به دست بیاریم از این رابطه میشود تی برابر با 27 ممیز 92 صدم ثانیه. مقدار تی به دست اومد. به راحتی میتونیم تانژانت 60 درجه رو ببریم سمت دیگه تساوی و مقادیر رو حساب کنیم. این ضریب رو هم حساب کنیم، تی به دست بیاریم. تی میشود 27 ممیز 92 صدم ثانیه. حالا میتونیم این تی رو توی یکی از این روابط بالای جایگذاری کنیم. مثلا میتونیم این تی رو بیایم توی این رابطه جایگذاری کنیم و مقدار R رو به دست بیاریم. اگر تی رو جایگذاری بکنیم توی رابطه بالا، مقدار R به دست میاد. مقدار R از این رابطه در میاد 2971 متر، مقداری که این پرتابه روی سطح شیبدار بالا میره.